الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات بسیار خوبی را آرزو میکنم. امیدوارم لحظاتون پر از خیر و برکت و فضل باشد. امروز هم باز در جستجوی گنج دیگری هستیم، گنجی که ما را بی‌نیاز خواهد کرد از خیلی از گنج‌های و ثروت‌های دنیا، گنجی که به آسانی به دست می آید و آثار اون بسیار فراوان هست، هم بر روان و روح ما، هم در آخرت و میزان قیامت ما، که در اون روز ثروتمند کسی است که اجر بیشتری داشته باشد. امروز در مورد یکی از این گنج‌های مهم صحبت خواهیم کرد. به دنبال اون میریم، جستجو میکنیم، این گنج رو پیدا میکنیم و در دسترس همه من و شما هم با آسانی وجود دارد. اون هم گنج تلاوت و قرائت قرآن کریم هست. خیلی از ماها میدونیم که قرآن چه منزلت ویژه‌ای دارد و خداوند کلام خودش رو برای ما فرستاده. از قرآن رو به وسیله جبرئیل در شب لیلة القدر بر پیامبر اکرم علیه السلام نازل کرده است و این شب رو به خاطر نزول قرآن اسمش قدر هست، یعنی دارای ارزش و منزلت هست. خداوند فرمود اون شب قدر از 1000 ماه اجرش بیشتره، از 1000 ماه فضیلتش بیشتره. ببینید وقتی که خود اون لحظه‌ای که قرآن درش نازل شده دارای چنین منزلت و چنین ارزش و جایگاهی وجود دارد، چه بسد برسد به این که اجر اون تلاوت و قرائتی که در مورد این قرآن انجام میدید. شما ماهی که لحظه‌ای که و شبی که قرآن درش نازل شده به خاطر نزول قرآن برکت پیدا کرده است، به خاطر نزول قرآن فضیلت پیدا کرده است و پیامبر اکرم علیه السلام فرمودند که اگر کسی لیلة القدر رو دریافت و دعا کرد و دعایش مستجاب می شود. همه این فضیلت ها به خاطر نزول قرآن کریم هست. پس وقتی که میبینیم اون لحظه‌ای که قرآن نازل شده دارای چنین منزلت و مکانتی است، بدونید که قرآن کریم دارای چنین منزلتی است. اون رو فرمود تنزل الملائکة والروح فیه بامر، که در اون شب ملائکه همه میان و روح که جبرئیل هست همراه اونها هست و قرآن رو با خودشون میارن. فرمود سلام هی حتی مطلع الفجر، تا صبح هم این شب سلام هست. این فضیلت اون شب هست. ببینیم قرائت قرآن قطعا دارای منزلت ویژه‌ای هست، آخرین کتاب آسمانی و کتابی که عجایب اون، فضائل اون تمامی ندارد و پایان ندارد. هر کسی که قرآن بخوند قرآن اون رو شفاعت خواهد کرد. در روز قیامت دو چیز به شفاعتت میان از اعمالت، یکی قرآن هست، دیگری روزه. فرمود القرآن و الصیام یشفعان. در روز قیامت قرآن و روزه میان به شفاعت تو و تو رو شفاعت میکنند و از خداوند میخواهند که تو رو ببخشد و گناهانت رو ببخشد و این دلیل بر فضیلت خوندن قرآن کریم هست. اون کسی که قرآن میخونه درجاتش بسیار عالی و بالاتر میرود به اندازه‌ای که قرآن خوانده است. ببینیم چه فضائلی برای تلاوت و خوندن قرآن کریم وجود دارد. اولین حدیثی است که از عثمان بن عفان رضی الله عنه روایت شده است. فرمود خیرکم من تعلم القرآن و علمه. پیامبر اکرم علیه السلام فرمود، این حدیث را حضرت عثمان از پیامبر نقل میکند و روایت میکند که فرمود بهترین شما کسی است که قرآن را یاد بگیرد و به دیگران یاد بدهد. پس خوندن و آموزش قرآن کریم، یاد گرفتن و یاد دادن قرآن کریم درجه انسان رو از منزلت یک انسان عادی بودن اون رو تبدیل میکنه به منزلت یک انسان خوب بودن. و این پیامبر خبر به ما داده است که بهترین مسلمانان چه کسانی هستند و اونایی که نزد خدا داره فضیلت بیشترین کیا هستند، اونایی که منزلت و جایگاهشون منزلت بسیار ویژه‌ای است، کسانی هستند قرآن رو یاد میگیرند، چه ترتیل اون، چه تجوید اون، چه قرائت اون، و اون رو به اون کیفیت خوب تلاوت میکنند و میخوانند و یاد میدهند. و اما جبرئیل وقتی که بر پیامبر اکرم علیه السلام نازل میشد میفرمود که رسول الله علیه السلام همیشه انسان بخشنده ای بود، ولی لحظه ای که جبرئیل برش نازل میشد و قرآن رو برای ایشون می آورد، از همیشه بخشنده تر، از همیشه کریم تر بود.
اون هم به خاطر عظمت و نزول این قرآن کریم هست. حدیث بعدی رو ببینید که چه گنجی رو به ما خواهد داد. حدیثی است که تو رو ویژه میکنه و اصلا ویژگی خاصی بهت میده. گذشته از اجر این تلاوتی که داری میکنی یک صفت خوب بهت میده. ابو موسی اشعری روایت کردن، گفتن که رسول الله علیه السلام فرمودند مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الاترجه. فرمود که مثال زد انسانها رو به بعضی از میوه ها مثال زد. گفت که مثال انسان مؤمنی که داره قرآن میخونه مانند اترجه هست. اترجه بعضی میگن به معنی مانگو هست، بعضی میگن که میوه خاص دیگری است که این میوه هم طعم بسیار مطبوع و خوبی داره و هم بوی بسیار قشنگ و مطبوع و دلپذیری داره. میفرماد ریحها طیب و طعمها طیب، هم بوش خوبه هم طعمش خوبه، هم مزه اون بسیار خوب هست. و ببینید اینها خواهم گفت که به چه معنیه. این بوی خوب یعنی نام نیکی برات داره، دیگران از تو استفاده خواهند کرد. قرآن میخونی دیگران بهره قرآن رو میبرن، مانند عطری که در هر جا بذاری هر کسی هم در کنارش بگذره یک بوی خوب به مشام او خواهد رسید. بعد میفرماد و مثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمر. مثال کسی که مؤمنی که قرآن نمیخونه مانند خرما هست، بویی نداره اما طعم اون شیرینه. یعنی فایدهش انسان مؤمنی برای خودش خوبه اما هیچ تأثیری بر دیگران نداره، نام نیکی براش نمیاره، دیگرانی که در کنار او یا همنشین با او هستند بهره از اون نخواهند برد. ولی ببینید مؤمنی که قرآن میخوند بوش و خوبیش و خیرش به همه میرسید. بعد میفرماد اما منافقی که قرآن میخونه، منافق ایمان نداره ولی قرآن میخونه، فرمود مثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحان ریحها طیب و طعمها مر. مانند ریحان است. گیاه ریحان بوی خیلی خوبی داره اما طعم اون تلخه. طعمش تلخه چون در ذات خود تلخه، چون منافقه، چون مؤمن نیست، ولی چون قرآن میخونه خیرش به دیگران میرسه. قرآن که میخونه دیگران از خوندن قرآن اون بهره خواهند گرفت ولی خودش هیچ فایده از اون نخواهد برد. بعد فرمود و مثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن مثل الحنظله لا ريح لها و طعمها مر. و اما منافقی که قرآن نمیخونه شبیه ثمره حنظله هست. حنظله یعنی همون بهش میگن که در واقع هندوانه مار هست، اونی که تلخ، هندوانه چیزی که شبیه شمام هست و بسیار تلخ است و در عین حال هم بوی خوبی هم نداره که بدیش به همه خواهد رسید. معنی این حدیث اینه که تشبیه کردن رسول الله علیه السلام انسان مؤمنی که قرآن میخونه به اترجه که بسیار خوش طعم و بسیار خوشبو هست. این انسان مؤمنی است که داره قرآن میخونه، انسان مؤمنی است که خیرش به دیگران میرسه. و اما بقیه رو هم خودتون بدونید، این هم یک گنجی است که انسان به همین سادگی این ویژگی رو پیدا میکنه، به همین سادگی این منزلت رو و این جایگاه رو پیدا میکنه که شبیه به یک چیز خوب هست و همیشه پرخیر و برکت هست. و اما حدیث دیگر، حدیثی است که عمرو بن عاص رضی الله عنهما عبدالله ابن عمرو بن عاص روایت میکنه، میگه یقال لصاحب القرآن، در روز قیامت به کسی که صاحب قرآن، صاحب قرآن یعنی کسی که قرآن رو مصاحبت کرده، همیشه همراه قرآن بوده، قرآن رو تلاوت کرده در دنیا و حفظ کرده و صاحب قرآن. به هر کسی که زیاد با یک چیزی باشه بهش میگن صاحب اون هست. به یکی که مثلا صاحب یک گله هست میگن این صاحب گله، یعنی و چوپان هست بهش میگن صاحب گله. کسی که صاحب یه دکونه بهش میگن صاحب دکونه. کسی که صاحب قرآنی یعنی کسی که مصاحبتش با قرآن زیاد هست و قرآن زیاد میخونه و تلاوت میکنه، روز قیامت بهش گفته میشه اقرأ، بخوان، ورق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند الله عند آخر آية تقرأها. میگه در روز قیامت بهش میگن بخوان، قرآن بخوان، ترتیل کن و همراه با ترتیلی که داری میکنی ورقه یعنی ارتقا پیدا بکن، درجت منزلت به منزلت میره بالا،
در روز قیامت هر آیه‌ای که میخونی یک درجه میری بالاتر. مانند اون قرائتی که در دنیا کردی. در دنیا چقدر قرائت کردی، چقدر قرآن رو خوندی، چقدر رو اون پرداختی، منزلت تو رو، جایگاه تو رو در روز قیامت تعداد آیاتی که از قرآن کریم خوندی رو اونجا برات تعیین میکنه. اینقدر منزلتت میره بالا. اگر مرتب شما روزی یک جز قرآن خونده باشی، منزلت تو در روز قیامت بعد از 20 سال تلاوت قرآن ببین به چه جایگاهی خواهی رسید. هر آیه رو که تلاوت میکنی یک درجه میری بالاتر تا به بالاترین درجه بهشت برسی، به بهترین وضعیتی که در بهشت وجود داره برسی که کسی مانند تو در اون روز سرمایه‌دار نخواهد بود. تو ثروتمند حقیقی هستی چون چنین قرآن رو میخونی که منزلت تو بالاترین هست. این بهترین و بالاترین منزلت در نزد خداونده که انسان قرآن میخونه، به اندازه آیاتی که خوندی در اونجا ارتقا پیدا میکنی و به اون منزلت بسیار والا میرسی که خداوند برای تو در بهشت در نظر گرفته است، که میتونه به عدد آیاتی باشه که حفظ کردی، به عدد آیاتی باشه که تلاوت کردید. ملائکه هم میگه تقول الملائکه لقارئ القرآن فی الدنیا، ملائکه به قاری قرآن میگه اقرأ ورتقی ورتل، بخون تلاوت کن برو بالا. و منزلتت بالاترین منزلتت، فإن منزلتک فی الجنه، منزلت تو در بهشت اونجایی که آخرین آیه‌ای که در دنیا خوندی. در دنیا چند بار قرآن خوندی؟ اگه همه رو حساب کنید 1 میلیون، 10 میلیون، 20 میلیون، 100 میلیون، چقدر؟ هر اندازه ای که قرآن خوندی اونجا منزلت تو آخرین آیه است که تلاوت کردی. پس بالاترین درجه بهشت مال اون کسی است که بیشترین تلاوت از قرآن کریم رو داشته است. و اما حدیث دیگری که عبدالله بن عمر روایت میکنه میگه من قرأ حرفا من کتاب الله فله به حسنه، هر کسی که حرفی از قرآن رو بخونه حسنه ای داره. والحسنه بعشر امثالها، یک حسنه 10 برابره. یعنی شما برای یک حرفتون 10 تا حسنه میبرید. میگه لا اقول الف لام میم حرف، من نمیگم که الف لام میم همش یه حرفه، بلکه این 3 حرفه. الف یه حرفه، لام یه حرفه، میم یه حرفه. برای اینکه بگی الف لام میم در اول سوره بقره و اول سوره آل عمران و اول بعضی از سوره های دیگه تو الف لام میم رو میخونی، هنوز هیچی نخوندی، فقط گفتی الف لام میم، 3 تا حرف رو از قرآن کریم خوندی، 30 اجر میبری. شما نگاه کن که در روزی که بگو بسم الله الرحمن الرحیم 19 تا حرف درش هست، این 19 تا را ضرب در 10 بکن، ببین 190 تا اجر میبری فقط با گفتن بسم الله الرحمن الرحیم. و بقیه کلمات دیگر رو هم حساب کن. اگه شما هر روز یک صفحه از قرآن رو بخونی، ببین چقدر اجر عایدت خواهد شد. اگر یک جز بخونی چقدر خواهد بود. و میزان اجر انسان ها هم به اندازه تدبر و تفکری که در آیات دارن، به اندازه‌ای که حواسشون به اون قرائتشون هست و کیفیت و زیبایی اون قصری که قراره در بهشت بهشون بدن، اون اجری که قراره بهشون بدن، بستگی به زیبایی تلاوت، درستی اون و جمع بودن حواستون داره. و اون وقت اگر همراه با عمل هم باشه، هر کدوم از اینها اجر دیگری داره. ابو هریره چی میگه؟ میفرماید ان رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود من قرأ القرآن و عمل بما فیه البسه والده تاجا یوم القیامة ضوءه احسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت في بيوتكم فما ظنكم بالذي عمل بهذا. میفرماید که اگر کسی از شما قرآن بخونه، این قرآن خوندن تو تاجی است برای پدر و مادرتون. برای پدرتون تاجی رو برون میپوشونه که روز قیامت که روشنی اون مانند روشنی آفتاب در دنیا هست. یعنی اون تاج به زیبایی و روشنی و نورافکن بودن اون مانند آفتاب اینقدر زیبا هست. چه برسه به این که کسی بعد میفرماید ولو کانت فی، اگه در خونه خودتون باشه چقدر خونتون رو روشن میکنه. و در قیامت ببینید چه اجری برای این در نظر گرفته شده است. و در شرح این بعضی از اهل علم گفتند در روز قیامت
به قاری قرآن گفته میشه لن یکون مقصورا علیه، تنها قرائت قرآنت برای خودت نیست، بلکه حتی ثوابش همونطوری که بهت گفتم، شما هر چقدر قرآن بخونی خیرت به دیگران میرسه. مخصوصا در این حدیث میفرماید ثواب و اجرت به پدر و مادرت هم میرسه، تا جایی که لباسی تاجی از به این زیبایی رو بر سر پدرت میگذاری به خاطر تلاوت قرآنی کردی، که این در واقع اجری است که خداوند به ایشون میدهد. و در اثری از علی بن ابی طالب و یا روایتی از پیامبر اکرم علیه السلام میفرماید ان النبی صلی الله علیه و سلم قال من قرأ القرآن واستظهره فاحل حلاله وحرم حرامه ادخله الله به الجنه وشفعه في 10 من اهل بیته كلهم وجبت لهم النار. این روایتی است که در واقع نقل میکنه در تاج الاصول اومده، در روایتی که پیش در نزد ترمذی هست که میگه هر کسی که قرآن بخونه روز قیامت خداوند و اون کسی که این قرآن رو میخونه حلالش رو به جا بیاره، حرامش رو رعایت کنه، یعنی حلال و حرامی که در قرآن همه رو پایبند بهش باشه، خداوند اون رو در داخل بهشت خواهد کرد و اون رو شفیع 10 نفر از اهل بیت و خانواده‌اش قرار خواهد داد. و آیات و احادیث در این باب بسیار زیاد است. همونطوری که گفتم اجر قرآن کریم پایانی نداره. فقط یه حدیث دیگه میخونم، اونم این که فرمود لا حسد الا فی اثنتین، حسد در 2 چیز فقط جایزه، اونم حسد به اسم حسده بلکه غبطه هست. میفرماید یکی رجل علمه الله القرآن فهو یتلوه آناء اللیل و اطراف النهار فسمعه جار له. میگه یکی از چیزهایی که میشه درش حسد کرد یا غبطه خورد به حال دیگران، یکیشون علمی است، قرآنی است که به کسی داده شده و قرآن میخونه. انسانی که خداوند توفیق تلاوت قرآن بهش داده، قرآن میخونه آناء اللیل و آناء النهار، شب و روز داره قرآن میخونه، همسایه‌اش این رو میشنوه که این چقدر قرآن میخونه. میگه گفت اون همسایه گفت یا لیتنی اوتیت مثل ما اوتی فلان فعملت مثل ما یعمل و رجل. این یکی، پس غبطه در این خوردن جایزه. کسی رو میبینیم قرآن میخونه میگه ای کاش که منم خداوند این فضل رو به من میداد و توفیق میداد قرآن بخونم و قرآن یاد بگیرم. دوما کسی که خدا مالی بهش داده و داره اون رو انفاق میکنه در راه خدا، آرزو کنی که خدا مالی شبیه اون بده که تو هم صدقه بدی و انفاق کنی. این گنج بسیار عظیم رو به همه شما یادآوری میشم، از دست ندید این گنج رو و اون رو به دست بیارید. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.